یک سخنی افتتاحی گویند در واسه در حق لایق شیرعلی. دوستان محترم، شادم که امروز همراه شما در جشن شاعر معروفمان لایق شیرعلی اشتراک میکنم. لایق کیها عضو خاندان هر تاجیک شده است. شعر و ترانه های او را در بزم سرها می سرایند. بیت های او در کوچه های و شهر ناحیه در مزارهای تاجیکستان نوشته شدند. وی به چنین احترام می ارزد، زیرا ادبیات همیشه ثروت بی‌بهای خلق بود. شاعر و نویسندگان ارزنده همیشه فرزند شایسته خلق خود بودند. سخن قوت است که بر همان ناحقی و جهالت فروز می شود. از میان گرمی و سردی های عصرها می گذرد. به هر جا مهر و محبت، نور و صحابت و دوستی و رفاقت می برد. و این سخن را ادیبان حقیقی می آفرند. رودکی بزرگ وقتی که به دست رود می گرفت و سرود می خواند، هیچ گمان نداشت که بعد 100 ساله ها هم سخنش چراغ خاندان مردم می گردد. وی درد و غصه، شادی و سروری مردمی زمان خود را به قلم آورد. اما امروز هم شعرهای رودکی به دل و دیده ما نزدیک هستند. ما را تسلیح می بخشند، روح بلند می کنند، به راه خیر هدایت می سازند. یعنی شاعر فرزند عصر خود بود، لیکن او را مردمی همه عصر و زمانها به فرزندی پذیرفتند. شما ادیبان تاجیک، از جمله شما محترم صاحب جشن، وارثان همین اجداد بی‌نظیر سخن آفرین هستید. شما راه استادان بزرگ عینی، لاهوتی و ترسنزاده را دوام می دهید. این برای شما خصوصا امروز که زمره به ثروت ادبیات شوروی تاجیک با چشمی کم می نگرد، حتی از هر نوشته، از هر سروده ادیبان نامی نقص جستنی می شود، بسیار پرشرف و مسئولیتناک است. البته راه طی شده بیشکست و ریخت نبود، اما مهمش این است که ما در زمان نوی پرآشوب عنعنه‌های ادبیات باستانیمان را حفظ کردیم. پاسبانان زبان مادری بودیم. غم و شادی خلق، غم و شادی شاعر و نویسندگانمان بود. سبب مثل همین بود که امروز زمره از ادیبان، از جمله محترم لایق، واقعا هم شاعر خلق شدند. الهام از شاهنامه، ریز باران، جام ایام، دست دعای مادر و دیگر کتابهایش را خوانده گمان میبرید که صاحب جشن امروزه مثل زنبوری عسل شیره گلهای گلستان ادب و خرد ما را جمع آورده به مردم پیشنهاد میکند. در انجمن دهم نویسندگان تاجیکستان محترم لایق گفته بود که با مهر و امضا شاعری خلق بودن نمیخواهد. واقعا هم با مهر و امضای یک کس شاعری محبوب شدن ناممکن است. در عنوان شاعری خلقی تاجیکستان که لایق به آن مشرف گردیده است، مهر و امضای تمام خلق جمهوریتمان عکس یافته است. سخن که از عنوان شاعر خلقی رفت، از فرصت مساعد استفاده برده شاعران معروفمان مومین قناعت، قطبی کرام و اشور سفر را
و این عنوان عالی که هم دولت و هم خلق به آنها داده است صمیمانه مبارکباد می نمایم. در آخر اجازه دهید از نام مردم شریف تاجیکستان شما را محترم لایق بار دیگر صمیمانه تبریک گویم. باور دارم که در این شب و روزی بسیار هم دشوار سخن شما غمگسار مددگار خلق عزیزمان می شود. این باوری مرا اساس سخنان خودتان است. خود افروزی شاعر شاعران است، خود آموزی کتاب عاقلان است. اگر ما یک دم از خود راضی شده باشیم زیما ناراضی فردای جهان هستیم. دوستان عزیز، ما برای آنکه من دفعه دوم اینجا نبرایم یک تحفه ناچیز برای استاد ما باید تقدیم کنیم. رفیق از نام کمیته حزبی پارتی کمونیست و شهری از نام شورای خلقی و کمیجرای آن خواهش میکنم زودتر رفیق اسکر حکیم، شما حکم میزبانی هم دارید، بیایید اینجا. خواهش میکنم. نوبت من با برندگان و با شاعران و نویسندگان و خوانندگان و هنرمندان. السلام دوستان عزیز، امشب شب جشن شاعر مردمی ما، شاعر محبوب ما، شاعر پسندیده ما است. شعر این شاعر از مرزهای تاجیکستان کیها فرا رفته است و در دل خوانندگان روی عالم نشسته است. من با این گفته های خود هرگز مبالغه نمی کنم، زیرا اشعار محترم لایق که ما برحق در اینجا و در صحبت ها هم استاد لایقش می خوانیم با تعداد بسیار در اتحاد جماهیر شوروی نشر شده است و در کشورهای همزبان ما نشر شده است و در کشورهای اروپا و اتحادهای دیگر نیز به تب رسیده است. امروز ما شاعران را جشن میگیریم که قطعه ها را به هم دیگر وصل میکند، دلها را به هم وصل میکند، مردمان را به هم وصل میکند و عمر این گونه شاعر جاویدانه است و شعرش هرچند خردمندانه نهایت دلرس و دلنشین است و از هر سخنش اگر ما پند زندگی و عمر را دریافته باشیم اما دلش همیشه جوان و پر از عشق و محبت است. دوستان عزیز، سخنهایی که در نامه تبریکی اتفاق نویسندگان به دوست ما به استاد لایق ثبت کرده شدند از این هم دلنشینتر و پسندیده‌تر هستند. حالا من از نام ریاست اتفاق نویسندگان تاجیکستان صاحب جشن محترم را باز یک بار دیگر از صمیم دل مبارکباد میگویم و همچنانی که خودشان در یکی از شعرهایشان فرمودند یک جامعه دامادی را برایشان به کتف بشانه رستمانه شاعرانشان میپرتاییم و تا این وقت که این جامعه به این جامعه رسد من با زبان خود استاد لایق گفتن هستم که در میان کوهساران کوهسانم زاده اند، با غرور قله ها همه آشیانم زاده اند، در کنار چشمه بحر دمانم زاده اند، در ده خرد برای 100 جهانم زاده اند.
دوستان عزیز، عاشقان شعر لایق، مخلصان شعر لایق، عاشقان خود لایق، دوستداران خود لایق، همه شما را به این روز مبارک، به روز تولید شاعر که اون را نه تنها یک مادر تولد میکند، لایق بر این شاعر فقط ملت میتواند تولد کند، شما را به همین روز تولد، به همین تولد شاعر ملت تبریک میگویم. آرزو دارم که چنین شاعرها در این خاک شاعر پرور، در این خاک بزرگ بسیارتر شوند و لایق ما سروری همه لایق های آینده باشد. زنده باشید. به هر لحظه به من قسم میدید، قسم تید، من همه چیز باور میکردم، فقط یک چیز باور نمیکردم که لایق ما میتواند به همین زودی 50 ساله شد. میدونی 50 ساله شدن لایق هیچ خوف ندارد برای خود لایق. ببینید که با چی مالی ندارم است میگی نیکی یک خوفش است که منم باید از پشت لایق روم و 50 ساله شم میگم. این بسیار درد سخت است برای من. برای همین من لایق تبریک میکنم به 50 سالگیش و میگم که ولی اندکی میستم، نمیرم از پای، هرچند که در همه جا ما همراهیم. دوستان عزیز، لایق ما شاعر خلقی هم شدن. من گفتم لایق جان تا این وقت برای شاعر کی بودی؟ جواب نداد و من براش نوشتم که وارث درد تاجیکستان، شاعر خلق تاجیکستان، وارث درد تاجیکستان شو، شاعر درد تاجیکستان شو. و من میخواهم که با وارث و شاعر درد تاجیکستان پیش از همه بنیاد فرهنگ تاجیکستان که این کس هم عضو ریاستش هستند، هم عضو هیئت تحریری هستند، یک گلدسته قرمزی خود را تقدیم کنیم و یک نقشی که رسامای ایرانی در اینجا برای لایق جان تیار کردن تقدیم کنیم و بهترین آرزوهایی که در دل ما داریم با لایق هدیه کنیم با همین گلدسته خود و بگیم که همیشه باشی لایق ما. دوستان عزیز، نوبت سخن و کاتب ریاست اتفاق نویسندگان اتحاد جماهیر شوروی سوسیالیستی یوری ایوانویچ Суровцев. Пожалуйста, Юрий Иванович. У нашего юбиляра есть стихотворение «Рубаи», где помещены такие довольно горькие строчки. Гуля Руксор как раз сказала, что не хочется догонять. И мне не хочется, чтобы он меня догонял тоже. Я твердил, что останусь навсегда молодым. Не успел оглянуться, как весна утекла. Но мне больше по душе другие строчки нашего Лоика, нашего юбиляра. Они больше к нему и подходят. И сам поэт иронично беседует с собой, спрашивает себя: «Лоик достопочтенный, вам известно ли, что молодости вашей половина ушла в небытие, и драгоценных мелькнувших лет не возместит судьба?» Вот вопрос, который приличествует нашему юбиляру сегодня, хотя стихи эти написаны им задолго до юбилея. Потому что китайцы говорят, 50 лет, Лоик, это первый серьезный отрезок пути у настоящего серьезного мужчины. Да будет так. Вот эти слова о молодости половины, не жизни половины, а только молодости половины у тебя прошла. Пусть твое 50-летие будет половиной именно молодости, первой половиной. И я желаю тебе, как Маяковский говорит, лет до 100 расти и все время без старости. Мы устроим что-то в Москве, юбилейный вечер Лоика, и, наверное, там тоже будут подарки, не знаю, халат или что-то другое. Как в Москве там в это время будет, это все очень сложно и непредсказуемо. Но пока мы посылаем тебе наш приветственный адрес, я, конечно, не буду весь его зачитывать, дорогой мой друг, а просто скажу, что он нетрадиционно написан, не так, как в застойные времена. И здесь отмечено даже, что через тернии ты шел, через радости, терзания и раздумья дошли вы сегодня до берега.
название твоих книг, берегом мудрости и сомнения. В наше непростое время, в полный тревог дни, вы правильно заверяете своих читателей и почитателей, что обязательно наступит добрый день. Вы правильно призываете их в обитель очей, в обитель сердца, и обещаете, что мы все вместе еще не раз поднимем чашу Хайяма за великий таджикский народ, за нашу могучую страну, за радость, за счастье и за новую весну. И дай вам Бог крепкого здоровья, дорогой наш друг, терпения и творческого вдохновения. Что я могу еще добавить к этому, как критик, как литературовед, как друг лаика, который с интересом следит уже много лет за его творчеством. У него есть, как у всякого крупного поэта, свои любимые образы. Когда-то Блок говорил, что эти образы, как главные звезды поэтического небосвода, у каждого есть писателя, у каждого серьезного поэта. И вот у него, как мне кажется, два образа есть: сердце и реки. Сердце очень широкий образ, это и материнское сердце, и сердце поэзии, и сердце родной земли, и река жизни как символ и связи с почвой, связи с источником, и символ движения постоянного, неостановимости. И вот то, что лаик как поэт соединяет в себе в своей лирике эти два прекрасных символа, это очень нужно нам всем сегодня, дорогой лаик. И я позволю себе процитировать Рубаи из новых переводов, который гласит: «Как река я русло себе пробиваю, как дорога путникам под ноги я стелюсь, как степь я ладони свои простираю, как мать за детей, за людей неразумных боюсь». За все за это спасибо тебе, лаик. Спасибо. И чтобы все было хорошо. Спасибо. با همه نغمه ناجور دلم می سوزد، با همه نغمه ناجور دلم می سوزد، با همه طینت بینور دلم می سوزد. من میخوام حاضر سخنه با شخصی پیشنهاد کنم که همیشه نغمه‌هاش جور بوده و طینتش سراسر نور است. حافظ خلقی ریسپوبلیکا چخیلی که پیش میگفتیم، آدینه هاشیموف، این خاک مثال مادران میگیرید، در ذهنم خاک خفتگان میگیرید. هر راه که نقشی بد گذارند بر روحی، در زیر خدوم ناکسان میگیرید، در زیر خدوم ناکسان میگیرید. چند تو با گذشتگان می نازی، با رودکی و به حافظی شیرازی.
وقت از سری منبری آزادی سخنی خیامی دیگر حافظی دیگر سازی خیامی دیگر حافظی دیگر سازی آنها کی به خود نمای افسانه شدند دیوان ننوشت از زود دیوانه شدند اول زی هوس از میرهی مه کردنی آخر به چراغ خیره پروانه شدند آخر به چراغ خیره پروانه شدند آنام فضای نفس خود را کم کن آدمگری کن ولی با آدم کن میگو در اوگره به من وقتی داره چون خوشه گندم به زمین سرخم کن چون خوشه گندم به زمین سرخم کنی جامی دل بدستیار نشکست ارمانی دل زی دوست دار نشکست هرچند که زندگی گلابی سرخستی بسیار چشیده مخمار نشکست بسیار چشیده مخمار نشکست این مادر دهر آخلان کم زاید هر لحظه شمار ناکسان افزاید از جمله فردوسی کماید به زمین از جمله محمود هزاران آید از جمله محمود هزاران آیدی عمرم به علم زیاد ثانی گذشت چون مردی بام آشیانی گذشت گویند اگر گذشت لایق زی جهانی
مپسند و بیدان که از جهانی تو گذشت مپسند و بیدان که از جهانی تو گذشت حالا نوبت سخن به وزیر فرهنگ تاجیکستان عبدالشکور و تمر مقسمانه. دوستی عزیز دوستی عزیز باشم پهلو تا دوستی عزیز ارجمند لایق شیرالی، وقتی که ما یک چند سال پیش به چنین قرار آمدیم که باید اولین آزمون بین‌الخلقی بالت را در شهر دوشنبه گذرانیم، ما تخمین می‌دانستیم که در همین روزها باید جشن شما گذرد. برای آن که ما می‌دانیم که شما همچون رفیق بسیار هم عزیز و نزدیک شما شادروان محمود جان واحدов که بسیار هم شعر شما را تبلیغات میکرد، دوست میداشت، به قدرش میرسید، خیلی هم شما همراه صنعت رقص را میفهمیدید، دوست میداشتید، به قدرش میرسیدید و وقتی که رقاصه های زیبا به صحنه می برآمدن و رقص میکردن، شمایان بسیار هم الهام کلان میگرفتید. بنابر همین امروز حاضر در ما من توری دویم علاقه سر شد. وقتی که همه اشتراکچیان این آزمون فهمیدن که من باید به جشن شما بیایم و تبریک کنم، همه آنها از من التماس کردند که از نام همه اشتراکچیان آزمون اولین بین الخلقی بالت به نام خاطر ملکه صابر و شما رو با این جشنتان تبریک گویم، به شما عمر دراز، سلامتی و اثرهای خوب ایجاد کنید و کوشش کنید که بسیارتر به این آزمون ما بیایید اشتراک کنید و از صنعت بلند این رقاصه ها الهام گرفته باز چیزهای نو و نو تیار کنید. آن با شاعر خلقی افغانستان بارق شفیعی. من نمیدونم در افغانستان همه خیلی عنوان هست یا نه و خیال میکنم که شاعر برای خلق مینویسد، برای همین به اجازه گل رخسار شعر و ادب تاجیک. خانم ها و آقایان محترم، دوستان و رفقای عزیز، مسرور هستم و خود میبالم که فرصت میابم در تالار چنین مجلل و در محفل چنین فرخنده و به مناسبت بسیار میمون به نمایندگی از شورای مرکزی انجمن شاعرا و نویسندگان افغانستان، به نمایندگی از محافل فرهنگی افغانستان در اینجا شرکت میکنم و بهترین پیام‌های برادران همزبان شما را به خاطر باز هم ادامه چنین جشن‌های بزرگ به مناسبت تجلیل از انسان‌های بزرگ آرزو میکنم.
از من نخواهید که درباره بزرگی شخصیت لایق، ژرفی اندیشه های او، زیبایی سخنان او، جملات و کلمات سر و پا شکسته ای را به شما به عرض برسانم. این کار من نیست، این کار محققین و ادب شناسان است و من نمیخواهم با دست زدن به این کار بزرگ و خطرناک و از طرف دیگر بر روزی دیگران داخل شوم. امروز احتفال و یا میلاد شخصی است که در مورد همکاران و همرزمان و امثالان او سالها قبل اقبال لاهوری گفت نرزد عشق که خونین جگری پیدا شد، حسن لرزید که صاحب نظری پیدا شد، فطرت آشفت که از خاک جهانی مجبور خودگری، خودشکنی، خودنگری پیدا شد. ما چندی قبل در همین تالار شاهد باشکوه ترین تجلیل از مولانا عبدالرحمن جامی بودیم. یک هفته قبل به خاطر تسکین دوست عزیزم گل رخسار میگم کابل شاهد تجلیل بسیار باشکوه و بزرگی از 86مین سالگرد تولد استاد خلیل الله خلیلی بود و امروز ما لایق را، روز تولدش را، روز میلادش را جشن میگیریم و من آن پارچه ای را که به نام شعر به خود تهمت زدم بدین مناسبت تقدیم میکنم. میلاد کیست این؟ میلاد شاعر است، میلاد حسن و عشق، میلاد جلوه پرور زیبایی و هنر، جشن ظهور هستی احساس بارور. میلاد کیست این؟ میلاد شاعر است، میلاد چشم روشن فرزند آدمی، استاره سحر چون صبح راستین به شب تیره حملور. میلاد کیست این؟ میلاد شاعر است، میلاد رنج و غم، ناآشتی با جنگ و ستیزنده با ستم، میلاد صلح و دوستی و مهر و آشتی. میلاد کیست این؟ میلاد شاعر است، میلاد موج سرکش طوفان زندگی، غوغای رستخیز شبستان مردگان بر رغم آسمان. میلاد کیست این؟ میلاد شاعر است، میلاد لایق است، این یار همزبان من همراه مهربان. تا شاهد است و شعر، تا عشق و عاشق است، میلاد پرشکوی وی این جشن تاجکان، فرخنده باد و شاد، پرشور و جاودان. تشکر.
دیدم دل رزده های کی ردیفی دل نشود صاحب عنوان فزون دیدم یک فاضی نشد زندگی گر اوستادی ما توی به هر نگوی از چی شاگردان یک مکتب همه آقی نشد زندگی گر اوستادی ما توی به هر نگوی از چی شاگردان یک مکتب همه آقی نشد عاشقیم در سری پیمانجی دنیا بگذرد شاعری به تا دل با جان شیدا بگذرد شاعری به تا دل با جان شیدا بگذرد زندگی گر رهبری ما بیچاره تر دامنه پای تر ناکرده از گردابی دریا بگذرد زندگی گر رهبری ما بیچاره تر دامنه پای تر ناکرده از گردابی دریا بگذرد چابلوس جوان مردی قسم ها بشکند نشکند طرفی کلاه اما دلی ما بشکند نشکند طرفی کلاه اما دلی ما بشکند زندگی گر داور یک روی باشی از شرای ابله از دم افت گردنی ما بشکند زندگی گر داور یک روی باشی از شرای ابله از دم افت گردنی ما بشکند ابله از دم افت گردنی ما بشکندی دوستان عزیز استاد لایق در یکی از دو بیت‌هایشان می‌فرمایند که جهان شاعری منصب ندارد اما من حالا به دو منصبداری که منصبشان به خدمت خلق است سخن دادنی هستم اینها وزیر امور خارجه تاجیکستان لکیم قیوموف و جانشین وزیر معارف خلق تاجیکستان نیاز صفایف اول وزیر بعد جانشین خواهش میکنم به صحنه نزدیک شوید نیاز سفر مرحمت السلام علیکم رفیقان عزیز برادری عزیز شاعری مشهور و محبوب مردم تاجیکستان و انسانیت کشور شوراها و زیاده از 100 میلیون اهالی کشورهای مجاور که با زبان فارسی و تاجیکی سخن میگویند و من شهادت میدهم که
اثرهای بزرگ شما که از تمام عمیق قلب شما تولید می‌یابد، نه فقط در این کشورهایی که با زبان ما سخن میگویند و ملاقات میکنند، ولی در دیگر کشورهای جهان اثرهای شما را میخوانند، مطالعه میکنند و آنها میفهمند که در یک کشور کوهسار یک فرزند خیلی خاکسار و دلی وسیع بزرگ که نه فقط ملت خود را و انسانیت جهان را برای دوستی، رفاقت، همکاری، متحدی، ضد جنگ، ضد ظلم و غیرها دعوت میکند شناخته و امید دارم، از تمام قلب میگویم برادر، دوست، فرزندی عزیز خلق تاجیک دائما چنین باشد، سالهای طولانه عمر برید، باز اثرهای شاهانه خود را ایجاد نماید و حسن و محبت مردم ما را در جهان معرفی نماید. زنده باد شاعری محبوب خلق ما، دوست من لایق برادرم. صاحب جشن محترم، مردم مشرق زمین، علال خصوص تاجیکان، دولت و بدولتی را با سرفرزندی، با عقل و خرد، با قابلیت و استعدادهای مخصوص منصوب می‌دانند. اگر همین معیار را معیاری بدولتی بگیریم، شما یکی از آدمان بدولت‌ترین ما هستید. مادر شما را با قابلیت و استعدادهای مخصوص تولید کرد و امروز آنها همین قابلیت و استعدادها و علاوه بر این شبهای بیخوابی نام شما را در بین نه تنها مردم تاجیک زبان بیرون از حدود جمهوریت ما هم مشهور گرداند. در همین معنی با دولتی و بدولتی می خواهم یک آرزو را بگویم که باز هم به دولت باشید، قله های نو باز هم بلندتر و بلندترین ایجادی را طی کنید. چقدر عمری که خودتان می خواهید همان قدر عمر ببینید. همیشه چونکی ها چنانکی ها رستید، دوستدار مردم باشید. دویم یک چیز را می خواهم به شما برسانم که در اساس قرار کلیگه وزارت معلومات جمهوریت با فرمان وزیر وزارت شما با نشان علاچی معارف خلق جمهوریت همان مکافاتانیده شده اید. لایق عزیز، این عنوان بسیار عنوان جدی است و آدم را بسیار چی می‌کند، باید یک کتاب درسی در آینده نوشت. همچون نمیتون عنوان را. دوستان عزیز، چون میکروفون دست من است، از نام همه شما لایق عزیز را به این عنوان تبریک میکنیم و در واقع لایق بسیار سزاوار است به این عنوان. تبریک. بچگیم بی کس و تنها گذشت، با درو با خوشچینی ها گذشت، دامنش از خوشپور از دامنی صحرا گذشت. خنده می کردم به سوی شرشره، خنده می آمد
زهر سنگی دره بچگیم خنده در لب لب لبی دریا گذشت. لایق عزیز، شاعر اصلا عمر جاویدان دارد، لیکن یک عمر دارد که عمر تولیدی است، عمر بچگی. و من گمان دارم که شاعر اصلا با خاطره های بچگی زندگی میکند، شاعری میکند، ایجاد میکند. اما میخواهم که در اینجا اندکی بچگی هم دارد شاعر هیچ وقت مرد کلان نمیشود. و من میخوام بگم که بچگی هم خنده در لب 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 دریا گذشت. این کمتر اصلاح میخواد، چون که بچگیتون خنده در لب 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 دریای زرفشان همراه هموطنای شما که به شما سخن اولین کلام اولین را آموختند، با سروری کاتب اولی کمیته حزب پنجکند رفیق جمال الدین حمید به تبریک شما آمدند و ما اونها را همچون وارث حقیقی شاعر به این منبر دعوت میکنم و تبریکشون میکنم و تشکرشون میگم برای این لایق جان که امروز در نزد ما همچون صاحب جشن نشستند و شعرشون میخونیم و هم دیاران لایق هم به اینجا دعوت کرده میشن. مرحمت. من از مزار شریف در نظر دارم، از سبخوز مرغدار. مرحمت. بفرمایید. مرحمت. با من گفتن که یکی از استادای اولین لایق هم در همینجا نشستن. خواهش میکنم به منبر بیان استاد. رفیقان عزتمند، مهمانان گرامی، برای ما فرزندان وادی زرفشان تنتنه امروزه شکوه شخامت خاصی دارد. امروز مردم صاحب ذوق تاجیک جشن دارد، جشن بی‌مثل و مانند، جشن کمالات، جشن نظم و کلام و موزون، جشن هنرمندی، جشن نیمسره حیات بابرکت سخنوری معروف و پسندیده خلق تاجیک. تاکید این نقطه بی‌شبهه واجب است، زیرا لایق نه تنها فرزند برومند سرزمین باستانی پنجکند و اولاد آدم و شعرا عبدالله رودکی میباشد، بلکه او به معنای تامش شاعر خلق، وکیل با صلاحیت مردم، دارنده چندین جایزه دولتی و مبلغ بی همتای که در قلب توده ها جای گرفته است. او را میخوانند و حفظ میکنند، با او تقلید میکنند، از او میآموزند، او را دوست میدارند و به او روی میآورند. در حقیقت شاعران مثل لایق بزرگوار اختران فروزانند که راه بشریت را به نور معرفت منور میسازند، نیرو و قدرت و حرارت میبخشند. من به نمایندگی از مردم پنجکند کهن، خویش و اقربا و نزدیکان و پیوندان شاعر، ارگان‌های حزبی و شوروی لایق شیرعلی را به جشن زادروز تبریک و مبارکباد می‌نمایم. به این کس عمر دراز، صحت و سلامتی، پرباری و بخت و سعادت آرزو می‌نمایم. اجازه دهید از نام همدیاران یک تحفه خاطروی به این کس کنیم. تشکر دوستان عزیز، تشکر. نوبت سخن از آوازخوان بسیار هم دوست داشته ای ما، افضل شاه شادی. خواهش میکنم افضل شاه.
دلی سرد آرزو دارم، دشمنانم ضعیف و نامردم، دشمنی مرد آرزو دارم، ای دشمنی مرد آرزو دارم. آسمان آس میکند ما را، سیاگر آرزو دارم، با کسانی که روز بدبختم، وقتی شبگرد آرزو دارم، با کسانی که روز بدبختم، وقتی شبگرد آرزو دارم. مثل خود پاک باز پاکیمان، یک جوان مرد آرزو دارم، مثل خود پاک باز پاکیمان، یک جوان مرد آرزو دارم. نه غم و درد آرزو دارم، نه دلی سرد آرزو دارم، نه غم و درد آرزو دارم. زمان از زندگان بشنوم پند دگر، که درخت عمر دارد ریشه پیوند دگر. گر خردمند پشیمان رفت از روی زمین، باز در روی زمین رویم خیرمند دیگر، باز در روی زمین رویم خیرمند دیگر. گیر عالم نیست، خلق به فرزند عالم گیر عالم گیر نیست. باز یابد مادری تاجیک فرزند دیگر، باز یابد مادری تاجیک فرزند دیگر.
سخن برداشتم بس که کامه تاجیکان را با سخن برداشتم باز آید شاعر و شعر و پساوند دیگر باز آید شاعر و شعر و پساوند دیگر هر زمان از زندگانی بشنوم پند دیگر بشنوم پند دیگر بشنوم پند دیگر اکنون نوبت سخن برای تبریک به وکیل اتحاد نویسندگان روسیه ستانیسلاف Золотцев. Я постараюсь выполнить твою просьбу, Оскар Джон. Но вначале, простите, несколько слов на таджикском. Азизи Молоик, Сарфарозам ки Имруз Шуморо, Азноми Нависандагони Джумхурия Россия, Боджашни Фирузатон Табрику Тахсин Мегуям. Лоик Джон, будем считать, что это четверостишее было. А теперь позволь мне несколько слов по-русски. Барадариман. Дорогой мой друг, дорогой наш друг Лоик, я прежде всего передаю тебе земной поклон и огромное русское спасибо от всех твоих русских братьев по Перу, поэтов России. Всей своей жизнью, всем своим творчеством сегодня, в эти тяжкие для нас дни, для всей страны, когда творятся трагедии большие и малые, когда ссорятся между собою политики, люди других профессий, ты доказываешь, что поэты между собою никогда не ссорятся, а это залог того, что и народы никогда не поссорить друг с другом. Дорогой Лоик, в России популярны многие твои стихи на русском, но я не ошибусь, если скажу, что больше всего русские не только поэты, но и все читатели любят особенно одну страницу твоего творчества. Для каждого человека самое дорогое слово на свете – это «мать». Мы, поэты России, выросли под солнцем Есенина, воспевшего русскую свою мать-крестьянку. Ты в своей модернума воспел свою прекрасную дыхканку, мать из твоего кишлака. И этим ты доказал, что мать у нас у всех одна. Это наша великая мать-земля. За это тебе земной русский поклон, дорогой Лоик. Несколько шутливых слов, но я думаю, что они тоже нужны. Простите, Оскар Алимыч, еще одно четверостишее. Дело в том, что благодаря моему другу Лоику я оказался немножко пророком лет 7 назад. Тогда в одном журнале в Москве появилась моя статья о поэзии Лоика. И в ней я написал, когда я ее писал, что Лоик находится в расцвете сил, что ему только 5-й десяток. 5-й десяток, по-русски все после 40 лет до 50. Но редактор был такой умный, что написал: Лоику сейчас только 50 лет. Лоик прочитал и немножко удивился. Я ему сказал: Лоик, но придет время, ведь тебе будет 50 лет, не обижайся. И вот пришло время, ты видишь, я оказался прав, тебе 50 лет. Я долго думал, Лоик, дорогой,
Мы долго думали в Союзе писателей России, что тебе подарить, большой подарок или маленький. Но большой подарок мы не довезли бы в самолете, не потому что он большой и тяжелый, а потому что самолет в наши тяжелые времена все пассажиры набросились бы и съели. Этот подарок — большой гусь. Я подарю тебе частицу, но это уже серьезно. Это называется по-таджикски калам. Но когда мы говорим по-русски перо, мы имеем в виду обычную авторучку. А ведь по-русски перо — это частица крыла гуся. Но это не просто перо, дорогой Лаик, поверь мне, это тебе передал Семен Степанович Гейченко, хранитель Пушкинского заповедника, моей родины, из крыла того гуся, из предка которого вытаскивал перо Александр Сергеевич Пушкин. Дарю тебе, слушай. Салам Абдусен. спасибо большое. دوستان عزیز، اون دو کتاب هدیه‌ای که امروز در دست دارید از لایق جان، البته خود از خود تولید نمیشن و مهنت زیادی در کار است برای که ما کتاب‌های شاعر نویسنده ها رو در دست داشته باشیم. برای این خدمت کمیته مطبوعات با سروری با بخون محمدوف خیلی کلون است و شما میدونید که در بین جوان‌های نسبتاً جوان با استعداد لایق شرالی یکی از اولین ها شده مکافات سزاوار مکافات به نام استاد رودکی گشته بود و میخواهم رئیس این کمیته هم خالمراد شریفوف همراه با بخون محمدوف صاحب جانش رو تبریک بیان. مرحمت، سخن به شما. مرحمت کارمت لایق همه لایقی های ما لایق جان امروز به سن کمالات رسیده است. در دل ما گفتنی های زیادی هست اما فرصت نیست. قسمی آن چیزی که ما میخواستیم گوییم در این نامه ذکر شده است. من از نام همه اعضایان همین کمیته مکافات دولتی، از نام ناشران سابق و حاضر شما را با این روز سید تبریک و مبارکباد میگویم. ما همه کارکنان مطبوعات که امروز و صنعت وزیر مدنیت ریسپوبلیک عبدالشکور برآمد کردند، امروز در بازار اقتصادی بسیار زحمت‌های کلان میکشیم و همون وقت و میخواهیم که خدمتگار ملت باشیم. ملت با شاعر و نویسنده و عالمش زنده است. فکر اندیشه های بسیار کردیم و نامه های بسیار از سر کار محکم سرکرده و همه بسیار نوشتیم. بعد جمع کردن راهبریات گفتن که آخه اینقدر جمع کرده در یکی از کلیگاه خود گفتیم که اینقدر گفتن رفیق رئیس بسیار ننویسید، چون که لایق زنده است. تا لایق که زنده هست ما محتاج بازار اقتصادی نمیشیم. به کنج صندلی بنشسته شبها مادر پیرم، به کنج صندلی بنشسته شبها مادر پیرم، تو شاید جامه دامادی می دوزی به صد نیت که روز توی دیده در قدیم من بشکنی ارمان، ببینی تا برنگ نو به حسن نو جوانیت با آن دستان لرزان شرفمندت بمیرم من. حالا نوبت سخن دوستان عزیز از شاعر بسیار هم آوازدار قرقیزستان، رئیس حرکت عمومی خلقی نجات استقلال عمر سلطانوف. Kımbatlı bordaş Tacik halkı, sizlerdi bugünkü zor bayramınızlar bilen Kırgız elinin, Kırgız akınlarının, yazıçlarının atынан kızı kutluqtağa ruhsat edinizler. Дорогие друзья, я вас поздравляю
с этим прекрасным днем, праздником не только всего таджикского народа, но и праздником народов всей Средней Азии. Я вот здесь вот думал, дорогой Лаик, поближе иди сюда. А то теперь... Еще долго будешь говорить, поэтому... Нет, я очень коротко буду говорить. Я здесь вот думал, сидел, что когда кто-нибудь из выступающих скажет, перед нами сидит живой великий поэт. Ты велик, это по-свойски тебе говорю, великий поэт современности, потому что ты родился и совпал твой первый юбилей, не только ты много хороших стихов написал для своего народа, но и совпал твой такой первый юбилей такому тяжелому времени. Это только у великих людей бывают такие случаи. Это во-первых. Во-вторых, твои друзья, я из Киргизии, много у тебя друзей там, и из Узбекистана, с Казахстана, с Туркмении, они не пришли. Это я знаю почему, потому что были очень веские причины. Там и Абдулла Арипов, Набер Дагабаев, Мухтар Шаханов мне вчера позвонил, что передай от моего имени, у него из-за границы целая большая делегация приехала, поэтому я не от имени казахских писателей, а от имени Мухтара, моего друга, твоего друга, передаю его просьбу. Теперь, значит, я хотел много говорить, ты меня опередил. Вот здесь вот у меня... Я вот, Станислав, мой друг, читал свои там на таджикском языке. Я тоже позволю себе, переводил свои стихотворения при помощи Сайдали. Вот такое четверостишье. Туча вандози, халки хеш хасти, ки тарихи, кадимаш поздори, чапанера, кин ханихак бидухтас, ва пачаят манас, пушида буди, дихамба ин кулах чун ядгари, ки варвин кулахай аллатавра, аяллаик бояди хош орит. اولینه که عموما در دنیا گفته شده است اونش هم در تاجیکستان است و در ولایت ختلان. یاد بیارین شعر فارسی ما در نظر دارم از خوتلان آمده، زار و نزار آمده. دوستان عزیز، شاعران عموما به محنت معاش نمیگیرن، لیکن لایق ما چند سال باز به زحمت یا که به معاش به معاش محنت میکند. این کس عضوی کلخوز لنینگراد هستن که ما عموما شبهه دارم در کلانزنی. این کس به هر حال عضوی کلخوز هستن و رئیسی کلخوز رفیق زردیف هم در جان هستن. مرحمت. دوستان عزیز، ما اولین شده 50 سالگی شاعر محترم لایق را در کلخاز لنینگراد ناحیه کولاب جشن گرفتیم. در آنجا هر قدر از سخنهای تبریکی که داشتیم در حق لایق روبروی خودشان گفتیم. آن وقت لایق
شاعر 50 ساله بودند. تحفه هایی که با آن کس در آنجا دادند، بعد آن که به شاعر عنوان عالی شاعر خلقی تاجیکستان دادند، به خلاصه آمدیم که این تحفه ها کمند، بنابراین تحفه های نو علاوه کردیم. در اینجا از نام دولت خالف ارتیست خلقی تاجیکستان یک قالین. اینجا پتنه درسته بگذارن. از نام کلخاسچیان کلخاز لنینگراد که لایق شد در آنجا عضو افتخاری‌اند و به نامشان بستانسرای کیها تیار شده است، یک چند درخت وی را خود لایق و نویسنده خلقی تاجیکستان فتح نیازی شناندند مهیاست. در اینجا از نام همون کلخاز یک تلویزور رنگه. از نام ادیبان کلاب یک طبق قروتاخوری. اکنون همین که مصلحت داده می توانیم به لایق‌شا که در بالای قالین نشینند، طبق قروتا را در میانه بمانند، تلویزیون را تماشا کنند، همه زندگی ما، همه آدمان ما را با رنگ‌های نو و زیبا تماشا کنند. دوستان عزیز، به لایق‌شا عمر دراز آرزو میکنیم به قولی که گفتند ماننده خورشید جهانگیر شوید، 100 ساله شوید و بعد از سالگیر شوید. یک کتابدار نظربی از رایون فرخار اومدن، از بس که از ولایت کلاب فقط یک زن اومده است. من میخوام نظربی یک شعر خونن یا که چیزی بگن. مرحمت. دوستان گرامی قدر، در اینجا برآمد مردها بسیار شد. گلرخسار جان خیریت که نام ما رو اعلان کردن، حاضر نام ما رو هم اعلان کردن. باز این برادرم یک شعر خوندن، خیر هیچ گپ نه. با عقیده گلرخسار همین که توانی صد توانا را به تو بخشم، بیفتم من اگر تو ناتوان باشی. با لایق میگویم این را از با عقیده خودی لایق همین که خواهم بکنم نام تو را در تن هر کو، تا از بن هر سنگ گلی نام تو روید. با عقیده خودم همین که سیاه موی سیاه چشم ستمگر، سیاه خالی سیاه کاشی فریبگر. مزامن میکنم خود را همه عمر، چرا بره گذر من کرده باور. سیاه موی سیاه چشم جفاکار، سیاه خالی سیاه کاشی دلازار. سیاه بختم شماهای سیاهت، سیاه روزم ز غمهای تو بسیار. سیاه موی سیاه چشم خماری، من و تو بسته پیمان یاری. سیاه چشمک تو بر ما دل نداری، مرا در نیمه ره میگذاری. خدا پروردگارت ای سیاه مو، همیشه بخت یارت ای سیاه مو. اگر یادم کنی خرسان میشم، وگرنه اختیارت ای سیاه مو. این توفه ها آفرین آفرین آفرین.
با همه نغمه ناجور دیلم می سوزد با همه تینتی به نور دیلم می سوزد با همه تینتی به نور دیلم می سوزد زی همه شی پیران تنم می لرزد با سوگیری هر کور دیلم می سوزد با سوگیری هر کور دیلم می سوزد بدی مجنون شد از ترخمزی ملامت بینم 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 آه بینم بدی مجنون شد از ترخمزی ملامت بینم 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 آه بینم با همه ولوله و شور دلم می سوزد با همه ولوله و شور دلم می سوزد افتاد از حسدی شم نفتد زی فلک با شکایت نویسی زور دلم می سوزد هرگه تا به فلک راه برد ماهواره با دلی عاشقی ره دور دلم می سوزد با دلی عاشقی ره دور دلم می سوزد با خدی مادری پیرم که زمین بوس شده است زمین بوس شده است زمین بوس شده است با خدی مادری پیرم که زمین بوس شده است زمین بوس شده است زمین بوس شده است منی حتی بلدی گور دلم می سوزد منی حتی بلدی گور دلم می سوزد با همه نغمه ناجور دلم می سوزد می سوزد می سوزد می سوزد می سوزد
یک دوست که قدری همدم دانه یک سوخته دل چرا زتی غم دانه یه آدم زی کجا خواه که آدم بر کجا یه آدم باشد که قدر آدم دانده یه حالا که در این بعد همه یک جای یه از صحبت هم دیگر دم آسای یه جمعیت این بعد غنیمت شمره مایی یه تا باز که داند که کجا جمعای یه تا باز که داند که کجا جمعای فصل بهار آمد گل در کنار آمد فصل بهار آمد گل در کنار آمد با 100,000 رنگ نقش نگار آمد جان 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 من عاشقت بودم ملایقت بودم من عاشقت بودم ملایقت بودم جان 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 من عاشقت بودم ملایقت بودم من عاشقت بودم ملایقت بودم دریا چار پزمان بوسه لبان ساحل از سینه می رود دل دیوانه می شود دل دریا چار پزمان بوسه لبان ساحل از سینه می رود دل دیوانه می شود دل من عاشقت بودم ملایقت بودم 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 در شبنم سحرگه هر شب داره شوید هر جا که گل بیروید نام ترا بگوید در شبنم سحرگه هر شب داره شوید هر جا که گل بیروید نام ترا بگوید من عاشقت بودم ملایقت بودم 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 من عاشقت بودم ملایقت بودم
دوستان عزیز، حالا برای تبریک سخن به وکیلان شهر باستانی سمرقند و بخارا. از سمرقند اصلالدین قمرов، از بخارا امینجان شکورov. خواهش میکنم. اصلالدین قمرov، سمرقند. السلام علیکم دوستان عزیز. السلام علیکم دوست عزیز لایق‌جان. من و شما از جانب زیادتر از 500,000 نفر تاجیکان سمرقند سلام و درود آوردم. وقتی که ما خبر جشن نیم عصره دوست عزیزمان شاعر همه تاجیکان از جمله شاعر تمام تاجیکان سمرقند لایق‌شاه را گرفتیم، تمام مردم سمرقند، تمام اهل ادب سمرقند بسیار سخنهای گرم و جوشان خود را اظهار در این جا ثبت شده کرده گفتند که سلام ما را به تمام اهل ادب، به تمام شاعران تاجیک رسانید. لایق جان را از نام سمرقند تبریک و مبارکباد گویید، زیرا لایق شاعر ماست، پیش از همه شاعر سمرقندی هاست. هر یک سطر شعر لایق ورد زبان کرد و کلان سمرقندی هاست. درباره اشعار لایق، درباره ایجادیات لایق در سمرقند رساله های علمی تالیف می نمایند. من همچون رمز در اینجا چیزی را و شما گفتنی هستم که لایق وقتی که در سمرقند بودند در روی نان سمرقند همچون کتیبه گفتند هر کجا هر قدر خواهی سوغا بر، هر قدر خواهی سوغا گیر، زان یکی را به خانمان همچون قرص خورشید تماشا کن. همین سخنهای شیرین لایق در اینجا در این دو نان سمرقند ثبت یافته است. این را همچون قرص خورشید سمرقند نگاه می‌دارید. دوست عزیزای دوستان عزیز، اولا اجازت فرمید استاد جانی مرا، چون من خود را یکی از نخستین استادم لایق، یعنی از نخستین شاگردان استادم بیرون از مرز تاجیکستان میشمارم. و امروز من اولا سپارش یگانه تشکیلات رمزی و رسمی تاجیکان که در ازبکستان امروز به قید گرفته شده است، این هم باشد از نام مرکز فرهنگی تاجیکان سمرقند یک نشانه آوردم و میخواهم که با استاد را برسانم. تشکر. البته چیزی که در دل داشتیم با روی یک صفحه البته گنجاندن نتوانستیم، از این سبب با دو سخن به اتمام رساندیم. درود به لایق عزیز و گرامی، و مثل کوهساران سر بلند و کوهسان با غرور باشی. الها عمر تو در شعر عجم جاویدان ماند و در راه دشوار خودشناسی ملت نام نیکت و شعر اصیل والایت لوای آزادی دوستان گردد. احیا شده ای دل، جشنت مبارک باد. دوستان ارجمند، برادر عزیز لایق جان، من به شما و به اهل این جماعت شبنشینی سلامی گرم و جوشان و تبریک و تهنیت مردم بخارای شریف را آوردم. بخارای شریفی که در گهواره تمدن خود بزرگان ملت ابو علی بن سینا، نرشخی، احمد دانش، عبدالرحمن مشفقی، صدرالدین عینی را
بوای رسانیده به خدمت مردمیان پیشکش کرده است. وقتی که مژده شبنشینی لایق به ما گشرس شد، هیچ کس باور نکرد که برادر ما به نیم عصری عمر خود را تی زدند، چون که در شعریت لایق، در اشعار برادر ما حیات امروزه چنان ترنم کرده می شود، چنان با آب و رنگ عجایب پیشکش کرده می شود که این خودش یک جوانی، خودش یک فلسفه حیات است. بنابراین حالا من باز لایق جان را خیلی که خودشان در اشعارشان میگویند با یک جامعه قرضدار کردنی هستم، چون که این کس از مردم، از خلق با جامعه نردیشان قرضدار هستند و آن قرضها را اکنون نصفش را به جا آورده، باز نصف دیگرش را حالا میان بسته به عمل تطبیق کردنشان لازم است. بنابراین من همچون دیگران لایق جان را با جامعه بخاری دامادی، همچون دامادی بخاری، قریب داماد بخاری شده، ما را بدم تیر نگه نتوان داشت، در خانه دلگیر نگه نتوان داشت. اون را که سر زلف چو زنجیر بود، در خانه و زنجیر نگه نتوان داشت. این سطرها را 800 سال پیش یکی از شاعرهای بزرگی ادبیات فارس و تاجیک مهستی خوجندی گفته است و امروز وارثان مهستی و کمال خوجندی به تبریک شاعر خود، به تبریک دوست خود آمدند. مرحمت. سخن به ادیبان ولایت لنین آباد، نور محمد نیازی، آزاد امینزاده، فرزانه رو میخوام یک شعر خواند. فرزانه و حال نزدیک شوان دیگران میبینم. السلام علیکم دوستان عزیز، السلام علیکم استاد محترم لایق. از نام کمیته حزبی پارتی کمونیستی تاجیکستان، از نام کمیته ولایتی حزبی پارتی کمونیستی تاجیکستان، از نام ریاست و کمیته شورای ولایتی، از نام تمام انتخاب کنندگان، زیرا که یکی تمام انتخاب کننده های ولایت انتخاب کننده لایقند، از نام تمام لنین آبادیان با این جشن ظفر شما را تبریک و مبارک باد میگوییم. به شما عمر دراز، صحت و سلامتی، قلم برا آرزو می نمایم. گفتم ربایی شود استاد، من به دو تقسیم کردنی هستم. بسیار آرزوهای نیک داشتیم، قسمی در اینجا نوشتیم. من دو مصرع گفتنی هستم. از هر دوره داریم آرزوی که لایق ما دائما زنده باشد. من دو رقم را پیش نظرم میارم. یکی 941 سال وفات استاد رودکی و دیگری سال 1941 روز تولد استاد لایق شیرعلی. از یک زمین، از یک خاک، از یک ملت دو نفر استاد نظم تاجیک به دنیا آمد. بعدی 10 عصر وفاتش رودکی در جهان با نام لایق زنده شد. بلکه لایق شاعری طبعش زکی خود به نام رودکی
پاینده بود. بین دلها، دیده ها، جانهای ما، لایقی ما، لایقی پیغمبری است. در بیان اوست ارمانهای ما، لایقی ما، لایقی شعری دری است. کدام پایه تعظیم زیر باید کرد که در مسالک فکرت نه برتر از آنی. راستی امروز آنچنان سخن درباره استاد لایق گفتم میخواهم که همچون نیکی که آن کس در حق من گفتند عرض و طول ندارد. یک عمر 1000 ساله باید تا من یکی از 1000 گویم. بیت مولانا یاد می آید که دانه بیچاره بودم زیر خاک، دانه را دردانه کردی عاقبت. استاد عزیز، من میخوام گویم که دردانه نشده باشم هم با سعی و خودکاهی شما از خاک بیرون رستم به حکم نهاله، به حکم مهرگیاهی، به حکم یگان سبزه‌ای که حقیره. به هر حال از خاک رستم و بسیار سپاس و شکرگزاری من همتا نخواهد داشت. یک وقت درباره استاد شعری که گفته بودم و آن را نام نهاده بودم شاعر خدا. استاد چون خواندند آن را نپذیرفتند و گفتند که تو شعری خوب نویس، آن بیشتر به دل من نزدیک خواهد بود. و امروز من یاد میارم که استاد به من یک وقت کتاب دیوان کبیر را داده بودند. من کتاب را بازگرداندم ولی مولانا با من ماند و یک دعای از مولانا که استاد بسیار دوست می‌دارند: یا رب دل بازش ده، 100 عمری درازش ده، فخرش ده و نازش ده تا فخر بود ما را. باشد که دعای مولای بلخ همیشه مستجاب باشد. حالا دوستان عزیز نوبت مبارکبادی از جمعیت ایرستانیان، یعنی به زبان معمولتر گوییم اسیتین‌های شهر ما. Общество осетинской культуры «Алан» от всей души поздравляет нашего юбиляра с этой золотой датой. Желает море душевного тепла, океан самых нежных чувств, бездонное озеро любви, огромные горы счастья и маленький ручеек воспоминаний в этот праздничный день. Мы хотим еще зачитать стихотворение, специально написанное к этой дате. Называется «Музи Лаика Ширали». Написал ее осетинский поэт Иран Кочиев. Солнце дарует поэту к творению стихов эликсир. Много поэтов на свете, не каждый человеку кумир. Всесторонне зовет вдохновенно муза твоя, Ширали. Афоризмы, как цитаты мгновенно, сей стих сотворить помогли. Твой юбилей у порога. И важна тут не статистика дат. Полвека ни мало, ни много, но главное есть результат. И сегодня, когда непривычно в атмосфере бушует циклон, музе твоей необычной особый сердечный поклон. Проживи еще столько 2 раза. Без услуг поликлиник, аптек, ты в поэзии, как Хафиз из Шираза, патриот, гражданин, человек.
большое спасибо. آفرین. большое спасибо. دوستان عزیز، در اینجا اونهایی که تبریک کردن میخواهند نه تنها شخصان علاهیده بلکه جمعیت ها، گروه ها، وزارت ها به راستی قریب یک صحیفه دیگر هستند. بنابراین من از خواننده بسیار خواهش میکنم که به طریق رباعی همچنان که گفتیم یک جمله دو جمله برای اینکه وقت به دیگران رسد. حالا نوبت تبریک از نورعلی قربانوف، کاتب اول کمیته مرکزی کمسمال جمهوری. استاد محترم و معتبر جوانان لایق شیرعلی، شمای سخنوار ممتاز و شاعر محبوب تاجیک را به افتخار 50مین بهار عمری با برکتت صمیمانه مبارکباد میگوییم. جشن شمایی که ایجادش سرشار محبت نسبت جوانان است، جشن فرح بخش سازمان جوانان تاجیکستان نیز است و جشن عید و شعر نیز است. شمایی که به جوانان ایجادکار پس از خود در آموزش اشعار بزرگان این خلق را گشاده اید. چشم گلی سخنشناسی شما ما را به سوی دلشناسی هدایتگر است و قدر سخن و انسان. به جوانان دم و نفس جوانمردی می آموزد و جان شفانه در پی جان فشانه در پی خلق وطن و راهنمایی است به سوی خودشناسی. و سطرهای پرایجاز شما پول است میان همزبانان آن سوی مرزی ما و تاجیکستان. ما در نامه شما دلکشای بابایان نیز هست و بیبیان نیز هست، پدران نیز هست و مادران نیز هست، پدر شوندگان نیز هست و مادر شوندگان نیز هست. از این رو آرزو داریم که از سر شما و فرشته الهام شما دست نوازش مادران نی زندگی دور هیچ وقت نگردد. از ولایت قرغانتپه، از زمین بخش، از زمین مردان بزرگ، شاهان نامدار و تاریخ بزرگ ما به تبریک شاعر خود آمدند با سرداری عادلبیک قربانبیکوف، جانشین رئیس کمیته اجرایی ولایت. مرحمت، سخن به شما. مرحمت. دوستان عزیز، محترم لایق شیرعلی، در اینجا تمام مهر و محبت مردمی وخشان زمین نسبت به شما ثبت شده است، ولی من آن را نمیخوانم، زیرا به نزدیکی 22 همین ماه در شهر قرغانتپه شب ایجادیات شما را دوام میدیم و شما میدونید که مردمی وخشان زمین آدمان کم گپ و سرکارند. برای همین به من سپردند که بسیار گپ نزنم، گپ ها را باز برای قرغانتپه مانم. اجازت دید از نام تمام مردمی وادی وخش شما را تبریک و مبارکباد نموده برای شما سلامتی و برای خوشبختی ملت سرسبزی آرزو نمایم. آیا مادر مداری من تو بودی، گلی اول بهاری من تو بودی، نخوش کد چشمهی شعر سرودن، زیبا سر چشم داری من تو بودی، نخوش کد چشمهی شعر سرودن، زیبا سر چشم داری من تو بودی.
در زیر زمینی تو هم روی زمین خالی بر روی این زمین در رتی روی تو تشکر. دوستان عزیز، نوبت سخن از آقای سمندری، شاعر ایرانی که در آلمان زندگی میکنند. خواهش میکنم. وقت بسیار کوتاه است و بنده نمیخواهم زیاد جسارت بکنم. با اجازه رئیس محترم، خانم محترمه و حضرت شاعر بزرگوار و محبوب شرق، بنده در کتابخانه شخصی خودم در آلمان
یک جلد کتاب از گزیده شعرای فارسیگوی این مهد بزرگ تمدن جهانی دارم و اشعار شما را زیارت کردم و در جایی خواندم که در 20 این ماه جشن بزرگی به افتخار ایشان در این شهر نظیف، لطیف، تمیز تشکیل خواهد شد. گفتم خدایا آیا من در اون جلسه ممکن است شرکت بکنم؟ دیدم خداوند جواب فرمود، عملا گفت بیا. همونطوری که گوینده و شاعر محبوب افغانی که اسم عزیزشون یادم جناب فارغ شفیق فرمودند من برخلاف عادت خودم چند کلمه به هم بافتم، بنده تقریبا عادت دارم کلمات به سرعت به هم ببافم. همونجا در آلمان میخواستم شعری برای حضرت ایشان بسرایم، نشد، ولی اینجا مدیون محبت جناب ابراهیم اسرافیل هستم که ایشان با شما هم شهری هستند و بنده رو به اینجا آوردند. این سعادت بسیار بسیار بزرگی است. بدانید راست میگویم امشب خودم را در دریای سرور، در اقیانوس شعر، در اون چی که قلب یک شاعر میخواد، به خدا همه شما شاعرید. میخواهم با اجازه حضرت استاد یک بند کوچک از اشعار نعیم سدهی براتون امشب بخوانم که همه را به صلح و محبت و یگانگی و دوستی خوانده است. نعیم اصفهانی میگوید ایها الناس ما همه بشریم، بنده یک خدای دادگریم، خواهران و برادران همیم، چون ز یک مادر و ز یک پدریم، ما به یک صورت و به یک هیئت، همه از یک تن و ز یک گوهریم، متخلق به احسن الاخلاق، همه ایشان دوست دارید، نه برای این مویهای بسیار زیبای سیاه و چشمهای سیاه، بلکه برای اخلاق حقیقی و معنوی ایشان. متخلق به احسن الاخلاق، متصور به احسن الصوریم، هیچ در رنده جنس خود ندارد، از چه ما نوع خویشتن بدریم، به اسم مبارزه امثال یکدیگر بدریم، برای چه؟ مدتی رنج دشمنی بردیم، حالیا عیش دوستی ببریم، همه دانا درون خانه تنگ، از چه رو دشمنان یکدیگریم، از چه رو دشمنان یکدیگریم، همه دانیم بار یک داریم، بار یک درخت هستیم، میوه ها یک درخت هستیم. میزند صاحب جهان فریاد، بستگان رسته بندگان آزاد. بعد نعیم میفهمد گر مسلمان و جبر و بوداییم، گر یهود و مجوس و ترساییم، گر ز روس و پروس و روم و حبش، زنگلیسیم یا فرانساییم، گر ز آمریک و ور ز افریقیم، ز آسیاییم یا اروپاییم، مرد یک خاک و طفل یک وطنیم، خلق یک شهر و اهل یک جاییم، همه این اسمهای رنگارنگ خوش بشوییم، یک مسماییم. تشکر زنده باشد استاد. خواهش میکنیم جورابک مرادوف که سالهای سال با لایق همکارند و دوست یکدیگرند و دوست هممونند، آماده شوند به خدمت لایق. مرحبا جورابک. صفای روح دارد روی گل
های شفق تابد ندایی که دارد ناله دریا ورزابه جانم برای عاشقان می سوزد دل زنده می دارم چراغانی فروزانش و یا چشمانی بی خوابش جوانی های خلق من در این شهر است می بینم زیگل گشت خیابان کنارستان شادابه پشیمان خورده باشی و یا دل مرده باشی بیا بی آرزوی نه اگر خوردی می نابش دشن به شهر به همتاز زیرا گاه باری چه قدری عشق میدانم دل جایان نایا به دوشنبه شهر آبادان دوشنبه شهر آزادان برق میگیر میشوره جوانی تب تابش نگاهت آتشین باشد پری جان
لبانت انگبین باشد پری جان. همان یک بوسه ای اول که دادی جانم، مبادا آخرین باشد پری جان. همان یک بوسه ای اول که دادی جانم، مبادا آخرین باشد پری جان. سفیدم میرم یارم سفیدم، نمیرم کاشکی رویت دیدم. سفیدم میرم یارم سفیدم، نمیرم کاشکی رویت ندیدم. سفیدم میدم یارم سفیدم، نمیرم کاشکی رویت ندیدم. نگاهت آتشین باشد پری جان، لبانت انگبین باشد پری جان. همان یک بوسه ای اول که دادی، مبادا آخرین باشد پری جان. همان یک بوسه ای اول که دادی، مبادا آخرین باشد پری جان. سفیدم میدم یارم سفیدم، نمیرم کاشکی رویت ندیدم. نمیرم کاشکی رویت ندیدم. سفیدم میدم یارم سفیدم، نمیرم کاشکی رویت ندیدم. جوان شوخ شیرینی پری جان، بسانی بیت گل چینی پری جان. جوان شوخ شیرینی پری جان، بسانی بیت گل چینی پری جان. من از اندکی رازم بمیرم، اگر با چشمی کم بینی پری جان. من از اندکی رازم بمیرم، اگر با چشمی کم بینی پری جان. سفیدم میدم یارم سفیدم، نمیرم کاشکی رویت ندیدم. سفیدم میدم یارم سفیدم، نمیرم کاشکی رویت ندیدم. سفیدم میدم یارم سفیدم، نمیرم کاشکی رویت ندیدم. بقای یک شرر دارم پری جان، سبای یک سحر دارم پری جان. بقای یک شرر دارم پری جان، سبای یک سحر دارم پری جان. تو غافل میزر از عشقی دلی من، کمری در گذر دارم پری جان. تو غافل میزر از عشقی دلی من، کمری در گذر دارم پری جان. سفیدم میدم یارم سفیدم، نمیرم کاشکی رویت ندیدم. سفیدم میدم یارم سفیدم، نمیرم کاشکی رویت ندیدم. سفیدم میدم یارم سفیدم، نمیرم کاشکی رویت ندیدم. تشکر جناب جان، زنده باشین. دوستان عزیز، شاعر کیست و چیست؟ به این سوال خود شاعرم جواب داده نمیتونه. من فقط یک چیز گفتن ممکن است که آخرین اسیان شاعر اسیان خستگی است و یک شعر آوردم برای دوستم، برادرم، برای شاعری همه ما و شما، لایق شیرالی با نام
اسیان خستگی میخوام برای شما بخونم. شما هم خسته شدین، لیکن من آرزو دارم که خستگی شما خستگی شاعرانه باشه. زندگیم مینتی افسانه است، زندگیم مینتی افسانه است، بوستانم زینتی ویرانه است. سرگذشتم قصه هر خانه است، خستم از خودنمایی خستم. ناپسندان را پسندم ساده نیست، دعوی دار بلندم ساده نیست. سوز و دردی بندم ساده نیست. خستم از خود جزایی خستم. خویشی بدکشم حبیبی دیگر است، درد بخشی من طبیبی دیگر است. روزی روزم نصیبی دیگر است. خستم از پارسایی خستم. رهنما و رهنوردم رهزن است، اون چی می سوزم بسانش گلخن است. اون که می میرم برایش میهن است. خستم از باوفایی خستم. طاهری پربسته کیهان خود، زاده آزادی زندان خود، زیور خود قیمتی ارزان خود. خستم از بینوایی خستم. از فغان خنده های خیشتن، از صدای بی صدای خیشتن، از سری بی سرپناهی خیشتن، در پناهی اشک آهم خستم. خستم از پادشاهی خستم. نوبت سخن استاد لایق. گل رخسار از پادشاهی خسته شد، شما از کفکوبی خسته شدید. بنابراین دوستان عزیز، من از آغاز محفل امروزه دریافتم که اینجا فقط و فقط مردم شعردوست و شعرپرور آمدند، چون از سخنرانی واحد حاجیش که در آخر یک شعر خودشان را خواندند و امروز راست شگم همه کارمندان حزبی همه شاعر بودند و پرزیدنت هم یک نقطه یک جمله بسیار شاعرانه گفتن. مثلا اون نقطه بود که من در انجمن دهم نویسنده ها گفتم که من از دست یک کس با اینجا یک کس عنوان شاعر خلقی نمیگیرم. این کس چنان خوش رو تاب دادن سخنه که یعنی در این عنوان امضای تمام خلق تاجیک گذاشته شده است. این واقعا گپ شاعرانه بود. من به این قائل شدم و بعد از این گپ مجبورم این عنوان قبول کنم. تشکر. و در ضمن این عنوان من هم قلمان خود، برادران از خود، کلان خود، مومن قناعت، قطب کرام و عاشور سفر را تبریک میکنم. تمام ادبیات تاجیک، ادبیات امروزه تاجیک را تبریک میکنم. تمام استادانم را تبریک میکنم، هرچند که دو نفر آنها در میان ما نیستند. شادروان هستند، استاد ترسون زاده و رحیم زاده. استادان امروزه زنده‌ام را فاتح نیازی، جلال اکرامی، فاطمه ملغ زاده، مومن قناعت، عبید رجب و دیگران را تبریک میکنم. همه همسالانم را تبریک میکنم با این جایزه، با این عنوان، و همه برادران هم قلمم را و تمام ادبیات معاصر تاجیک را. من این مکافات، این جایزه را ذره ذره کرده از نو به سر همه شما پاش میدیم اگر امکان باشه. دیگر اینکه من اینطور امیدوار نبودم. من همین شکوه و تنتنه را به این اندازه بزرگش که با شخصیت من و ایجادیت من چندان موافق نیست، یعنی از حد زیاد است، انتظار نبودم. من بسیار در نزد این شکوه و شهامت خودم ناچیز حس کردم و خودم خجالت زده احساس کردم و حتی یک نوع شرمنده هم حس کردم خودم. چون که وقتی که بزرگ میگن، استاد میگن، نمیدونم مولانا میگن، با کیمچی ها گفتن اینجا، البته اینا همش در روز جشن میگن، من میفهمم اینا. اما من وقتی که این کلمه ها را به اصلشان برمیکشم، در ترازوی ازلی این کلمه ها احساس میکنم که من بسیار خیلی در پله پست ترازو هستم. اما با این همه مهر و محبت برای شما تشکر، برای صبر و تحمل شما که 4 ساعت
این سخنرانی، این شعرخوانی ها و این کفکوبی ها و با منم تشکر که نمیدونم اینقدر مکافات چه خیلی تا خانم میبرده باشم که ماشینی کلان ندارم یک ماشین. خب من خیال میکنم که با خود شما کمک میکنید که تا خانه بریم و ضیافت دامش میخوریم. دوستان عزیز، صاحب میگوید که چراغ مرده من آفتاب چون نشود که 100 جهان دل روشن نگاهبان من است. همون 100 جهان دل روشن همه شما هستید که نگاهبان ما هستید، نگاهبان ادبیات است. اینجا من از یوری ایوانش بسیار تشکر میکنم با همه مصروفیتشان از مسکو آمدن، اینکه از سرپرست ادبیات ما هستند، دوست ادبیات ما هستند، دوست خلق ما هستند و دوست شخصی من هم هستند. بسیار تشکر. از شاعر خلقی قرقیزستان از عمر سلطانوف، یکی از چهاریاران حضرت پیغمبر نامشان هستند، تشکر میکنم که از تمام آسیای میانه یگانه وکیل آمدن، یگانه کسی که در صداقت خود نشان داد. دیگر که ما با برادر عزیز ما سیف الله سیدوف افتخار آن را داشتیم که در دوشنبه یک کتاب شعری استاد باریق شفیع را چند سال قبل در سالهایی که بسیار سخت دشوار بود با حرف کیریلی چاپ کنیم و نیت داریم که این تشریف استاد خدمتتان برای آن که باز کتاب‌های دیگرشان در دوشنبه چاپ کنیم و بیشتر رفت آمد این کس به دوشنبه زیادتر باشد و من برایتان میگم که لایق و باریق دو کلمه هم قافیه هستند و ما با استاد باریق شفیعی یاران هم قافله هستیم. در قافله یاران هم قافله دور در راههای دور و نزدیکی آرزو و ارمان ها و محبت و صمیمیت ها و صداقت ها. نمیدونم با کیت تشکر نگفتم. و دوستان سمرقند بخارایی هم و دوستان جان و جگرم تشکر میگم و آقایی که اینجا شعر خواندن از ایران بسیار تشکر، خصوصا از اون شعر نعیمی اصفهانی که آوردید. واقعا امروز به درد ما شعر میخورد، به درد نه فقط ما، به درد تمام جهان میخورد. اینطور شعر یک شاعر افغان گویم یا شاعر فارس گویم طالب قندهاری هم گفته است که اگر از بلخ یا از قندهاریم همه پرورده یک کوهساریم، در این دریای ناپیدا کناره با یک کشتی طوفانی سواریم. همه ما در یک کشتی سواریم و باید کوشش کنیم که این کشتی به ساحل مراد برسد و یگان پارش آسیب نبیند. مقصد شعر همین است، مقصد هر کدام انسان هم همین است. برای کلخاز لنینگراد، برای ولایت ختلان مخصوص تشکر میگم که تلویزیون رنگ آوردن. در این زمانی که زندگی بیرنگ است، من کوشش میکنم که از این زندگی بیرنگ در تلویزیون رنگ کرده بینم و خصوصا میخوام که چهره مردم ختلان زمین را، دخترای چکم پوشی ختلان زمین را واقعا رنگارنگ میپوشند و چهره های سرخ و سر بلند مردم ختلان در این عکس نمای این تلویزیون دیده باشم. برای مردم خوجند، برای این یک لایق دیگر ساختن از من که من بسیار میخواستم که همین عیناً همطور باشم، چون که در اینجا من جوانتر هستم. من اینجا یک چند لایق پیدا شد در تصویرها. این هم خوشبختی است که هر کس با خیالات و با مهر و با دید خودش یک لایق ساخته است. بسیار تشکر. این واقعا تحمل کردن دشوار است دوستان عزیز. من بسیار عذاب کشیدم در همین صحنه وقتی که این چیزایی میدیدم، چون که بار اول 50 ساله میشم، اگه دویم بار 50 ساله شم من اینا عادت میکنم به اینا. امشب که در این بزم همه یک جاییم، از صحبت همدیگر دمی آساییم. آسایش این بزم غنیمت شمریم، تا باز کی داند که کجا جمع آییم. دنیا به مثال تیری پرتافتنی است. دنیا به مثال تیری پرتافتنی است، در کاوش او مشو که نایافتنی است. هر چیز بجویی اندر او خواهی یافت، جز صحبت دوستان که نایافتنی است. کو دوست که قدر یار همدم داند، کو غمزده که قیمت غم داند.
آدم ز کجاست، خاک آدم ز کجاست، آدم باشد که قدر آدم داند. دوستان عزیز، خوشبختی من امروز یک چیز است که من بهانه شدم که یا 50 سالگی من بهانه شد که ما جمع آمدیم و یک صحبت بسیار شاعرانه، عاشقانه، رندانه و عالمانه، گاها رقص و سرودها و خنداخند و قافیه و مطالبه کردیم. مقصد از این جماعت ها همین است که ما یکدیگر را بیشتر شناسیم، قدر یکدیگر را دانیم و یکدیگر را غنیمت دانیم و خصوصا در این روزها که راست شدن همه چیز قیمت شده و انسان ارزان تر شده. آخر یک تخمینا 2 بیت میخوانم، زیاد نه، چون که میدانم شما خسته شدید. بعد از آن که یک تخمینا 10-15 روز ما کوشش میکنیم که با گلرخسار عزیز در همینجا یک شب فقط شعر، نه سوال نه جواب نه جامعه پوشی نه نمیدونم تلویزیون گرفتن و غیر واکزا، فقط شعر. یک شعر من میخونم، یک شعر گلرخسار، یک شعر گلرخسار میخونه، یک شعر من. اگر خواهید که من حاضر شعر خوانم میتونم 100 براتون شعر خوانم، ولی از این میخوانم. اما شما میدونید که من میخوانم تقریبا 100 شعر خوانده میتونم، لیکن میبینم که خسته شدید و یک بیت برای بزرگی خلق، برای جاودانگی عمر خلق که همه ما فرزند اون هستیم و ما در یک جایی خلق هستیم بخوانم و شما را به پناه خدا بسپاریم. و این بیت این است که زنده باش ای چشمه الهام من، خلق من ای اصل ننگ و نام من. زنده باش ای چشمه الهام من، خلق من ای اصل ننگ و نام من. زنده باشید. شب بخیر. پناه خدا.